در مقابله با حملات موشکی اخیر، اسرائیل این بار یک فناوری جدید رو وارد میدان کرد. فناوری که تا همین چند مدت پیش بیشتر شبیه یک ایده آزمایشگاهی بود تا یک سامانه عملیاتی. نه یک موشک بزرگتر یا حتی رادار پیچیده‌تر. این بار روشی کاملا متفاوت برای دفاع. اما سوال اینجاست، چه چیزی تغییر کرده که معادله مقابله با موشک‌ها داره از نو نوشته میشه؟ این روزهایی که ایران و منطقه دوباره درگیر جنگ شده، نام موشک و رهگیری دوباره به صدر خبرها برگشته. آسمان شهرهای ایران و اصولاً خاورمیانه این روزها آرام نیست. اما ما اینجا قرار نیست وارد هیجان خبر شیم. قصد نداریم تحلیل سیاسی بدیم. میخوایم وقایع رو از زاویه فنی نگاه کنیم. این جنگ دیگه شبیه جنگ‌های کلاسیک نیست. اونچه امروز تعیین کننده شده نوآوریه، شبکه است، الگوریتم و فناوری‌هایی که تا همین چند سال پیش غیر ممکن به نظر می‌رسیدن. آرمان راد هستم. بریم سر اصل ماجرا. امشب دقیق نگاه می‌کنیم این فناوری جدید چی هست، چطور کار می‌کنه و چرا ممکنه آینده دفاع هوایی رو زیر و رو کنه. چیزی که این بار متفاوت بود فقط حجم حمله نبود. مدل دفاع تغییر کرد. تا همین چند مدت پیش هر هدفی وارد آسمون میشد باید موشک سمتش میفرستادن. هر شلیک چند $10,000. الان اما بعضی رهگیری ها رو با یه پرتو انجام میدن. نه موشک بالا میره نه انفجار میبینی. فقط چند ثانیه انرژی متمرکز روی بدنه هدف میمونه و همونجا از کارش میندازه. اینجاست که معادله عوض میشه. اما قبل از هر چیز باید بدونیم لیزر یعنی چی اینجا. لیزر یه نور معمولی نیست. یه انرژی متمرکزه. خیلی متمرکز. نور معمولی پخش میشه و هرچی پخشتر قدرتش کمتر میشه. اما لیزر مثل نور عادی واگرا نمیشه. طول موج مشخص داره. فازهاش هماهنگن. یعنی چی؟ یعنی کل اون توان روی یه سطح خیلی کوچیک جمع میشه. چگالی انرژی میره بالا، خیلی بالا. حالا برگردیم به خود سیستم. این سامانه یه پرتو رو چند ثانیه روی یه نقطه ثابت نگه میداره. نه انفجار لازم داره، نه برخورد فیزیکی. حرارت اون نقطه بالا میره، به نقطه ذوب میرسه. پوسته ی هدف ضعیف میشه، یا منفجر میشه یا کنترلشو از دست میده. اینجا فرقش با موشک معلوم میشه. موشک ضربه‌ایه ولی لیزر فرسایشی. چند ثانیه انتقال مداوم انرژی کافیه تا ساختار هدف از داخل تخریب بشه. حالا چرا این برای پهپادها خطرناکه؟ چون پهپادها سبکن، بدنه نازک دارن، باتری یا سوخت نزدیک سطحه. چند ثانیه تمرکز انرژی تعادلشونو به هم میزنه. اما صبر کن. نکته مهم اینه که این سیستم همه چی رو نمیتونه بزنه. موشک بالستیک که از ارتفاعی بالا و با سرعت چند برابر صوت میاد پایین داستانش فرق میکنه. اونجا هنوز هم موشک رهگیر لازم داری. پس این لیزر جای همه چی رو نگرفته ولی یه جاهایی بازی رو عوض کرده. و مهمترینش اینه، مقدار هزینه. قبلاً برای زدن یه پهپاد ارزون باید یه موشک گرون شلیک میکردن. الان هزینه هر شلیک تقریباً به اندازه برق مصرفیه و اینجاست که اقتصاد جنگ تغییر میکنه. ولی حالا یه سوال مهمتر. این پرتو رو چطور روی یه هدف متحرک نگه میدارن؟ پهپاد که وای نمیسته، میچرخه، میلرزه، مسیر عوض میکنه. اگه پرتو حتی یه لحظه از نقطه هدف جدا بشه، چگالی انرژی میاد پایین، اثر حرارتی کم میشه. پس سیستم باید چی کار کنه؟ اینجا فقط بحث نور قوی نیست، بحث ردیابی آنیه. اول هدف با رادار کشف میشه. مختصات، سرعت، زاویه حرکت. بعد نوبت سنسور اپتیکی یا مادون قرمز میرسه. قفل دقیق روی خود بدنه. از اون لحظه به بعد سیستم فقط نمیبینه که هدف کجاست. پیش بینی میکنه چند میلی ثانیه بعد کجا خواهد بود. اینجا یه حلقه کنترلی شکل میگیره. حسگر میبینه، پردازشگر حساب میکنه. آینه‌های هدایت کننده زاویه رو اصلاح میکنن. دوباره حسگر تایید میکنه. همه اینها در کسری از ثانیه.
پرتو باید روی یه نقطه چند سانتیمتری بمونه، چند ثانیه کامل. اگه موفق بشه، ساختار بدنه ضعیف میشه یا سیستم داخلی از کار میفته. حالا این فقط روی کاغذ نیست. در رهگیری‌های اخیر که عمدتاً توسط اسرائیل انجام شد، همین منطق اجرا شد. چند لایه دفاع فعال بود. لایه موشکی برای اهداف پرسرعت و ارتفاع بالا و لایه انرژی هدایت شده برای اهداف نزدیکتر و سبکتر. در ویدئوهای منتشر شده از تست‌ها چیزی که می‌بینی یه انفجار بزرگ نیست. هدف چند لحظه میلرزه، بعد سقوط میکنه. این همون انتقال مداوم انرژیه که گفتیم، نه ضربه انفجاری، نه برخورد فیزیکی. اما یه نکته مهم این وسط هست. این سیستم همه چی رو نمیتونه بزنه. در مورد موشک بالستیک که از ارتفاع بالا و با سرعت چند برابر صوت میاد پایین، زمان واکنش خیلی کوتاهه و این یعنی بازی وارد فاز جدیدی شده. پس این لیزر جای همه چی رو نگرفته، اما یه بخش مهم از دفاع رو ارزونتر کرده. قبلاً برای زدن یه پهپاد ارزون باید یه موشک گرون شلیک می‌کردن. الان هزینه هر شلیک تقریباً مصرف برق سامانه است. اینجاست که اقتصاد دفاع تغییر میکنه. وقتی دفاع ارزونتر از حمله بشه، مهاجم باید بیشتر خرج کنه تا همون اثر رو بذاره. و این یعنی بازی وارد فاز جدیدی شده. حالا اگر اجازه بدید، با هم بریم سر بخش حساستر ماجرا. اول یه نگاه میکنیم به این که این سیستم چطور تو چند صدم ثانیه مسیر هدف رو پیش بینی میکنه. بعدش میریم سراغ این که این فناوری دقیقاً روی چه تجهیزاتی سوار شده. چون بدون این دوتا اصلاً نمیشه فهمید چرا این مدل دفاع متفاوته. حالا برسیم به پیش بینی مسیر. وقتی یه هدف وارد محدوده میشه، رادار فقط یه نقطه نمیبینه. چند بار پشت سر هم مختصات میگیره. فاصله، زاویه، سرعت. از روی همین چند نمونه کوتاه، سیستم، شتاب و جهت حرکت رو در میاره. اما نکته اینجاست، تا فرمان اصلاح اجرا بشه، هدف دیگه اونجا نیست. پس سیستم باید جلوتر رو ببینه. اینجاست که مدل‌های پیشبینی وارد میشن. فیلترهای ریاضی مثل کالمن نویز رو حذف میکنن و مسیر احتمالی چند میلی ثانیه آینده رو تخمین میزنند. یعنی سیستم میگه اگر همین روند ادامه پیدا کنه، هدف در 10 یا 20 میلی ثانیه اینجا خواهد بود. پرتو دقیقاً به اون نقطه آینده هدایت میشه. این محاسبه هر چند هزارم ثانیه دوباره به روز رسانی میشه و اگر هدف شروع به مانور دادن کنه، الگو فوراً اصلاح میشه. اینجاست که هوش مصنوعی کمک میکنه. سیستم از داده‌های قبلی یاد گرفته که مثلا یه پهپاد سبک چطور مسیرش رو عوض میکنه. پس فقط مسیر مستقیم رو پیش بینی نمیکنه، بلکه اینجا رفتار احتمالی رو هم پیش بینی و لحاظ میکنه. اینجاست که میفهمی این جنگ محاسباته. هر کی سریعتر آینده رو پیش بینی کنه، پرتوش دقیق تر میشینه. حالا میرسیم به سوال بعدی. این فناوری دقیقاً روی چه تجهیزاتی سوار شده؟ در واقع این فقط یه دستگاه آزمایشگاهی نیست. الان چند مدل پلتفرم دارن ازش استفاده میکنن. اول سامانه‌های زمینی ثابت مثل پروژه ایرون بیم که کنار سامانه‌های موشکی مستقر میشه. دوم نسخه‌های متحرک زمینی روی کامیون‌های نظامی. سوم نسخه‌های دریایی. یونایتد استیتس نیوی سالهاست روی سامانه‌هایی مثل لاز کار میکنه که روی ناوها نصب شده. و نسخه‌های هوابرد هم در حال توسعه است، هرچند محدودیت انرژی و خنکسازی هنوز هم یه چالش جدیه. حالا یه سوال جدی‌تر. اگر این سیستم تا این حد دقیق و سریع شده، آیا واقعاً غیر قابل عبوره؟ نه. هر فناوری راه دور زدن خودش رو هم تولید میکنه. مثلا چی؟ افزایش تعداد اهداف همزمان. اگر به جای چند هدف
10ها هدف کوچک همزمان وارد بشن، سیستم باید پشت سر هم درگیر بشه. یا استفاده از پوشش‌های بازتابنده که جذب انرژی رو کم کنه. یا مانورهای نامنظم که پیشبینی مسیر رو سخت‌تر کنه. یا حتی حمله به خود شبکه، چون این سیستم تا وقتی کار میکنه که داده درست داشته باشه. اگر داده مختل بشه، پیشبینی هم خطا میکنه. و این ما رو میرسونه به سوال بزرگتر: آینده جنگ کجاست؟ وقتی کشف، پیشبینی، قفل و حتی پیشنهاد شلیک توسط الگوریتم انجام میشه، جای انسان دقیقاً کجاست؟ آیا ممکنه در آینده جنگ زمین و آسمان تقریباً کامل توسط ماشین‌ها اداره بشه؟ پهپادهای خودمختار، سامانه‌های دفاعی خودکار، تصمیم در چند میلی ثانیه. اون وقت نقش انسان میشه ناظر یا تایید کننده نهایی. و اگر سرعت تصمیم گیری از سرعت واکنش انسانی جلو بزنه چی؟ شاید بزرگترین تغییر جنگ مدرن نه لیزره و نه موشکه، بلکه انتقال تصمیم از انسان به الگوریتمه. و این تازه شروع بحثه. پشت این موضوع فصلهای جدیتری هست. جنگ الکترونیک، اختلال در شبکه‌های داده، همجوشی اطلاعات بین چند سامانه، نقش ماهواره‌ها در کشف اولیه و رقابت بین الگوریتم‌ها. اگر ببینم این مسیر برای شما جذابه، میتونیم در ویدیوهای بعدی هر کدوم از این بخش‌ها رو جداگانه باز کنیم. در نهایت، جهت این کانال رو شما تعیین می‌کنید. هر جا کنجکاوی بیشتر باشه، همونجا عمیق‌تر میریم.